اگر اینها و این اندیشه رافضیگری تحمل دو دقیقه رو می داشت، وضعیت ملت ایران این نمی بود که الان بهش گرفتاره. این مذهب، مذهب بی تحملیه، مذهب افراطیه، مذهب باطنیگریست. به دروغ خودشون رو به شیعه می چسبونن، به دروغ خودشون رو به عربیت می چسبونن. چرا؟ بارها توضیح دادم، برای که مردم بفریبن. و الا شیعه کسی است که پیرو افکار اون شخص باشه و رفتار اون شخص باشه. علی خوارج را که بر علیهش اسلحه برداشته بودن، قیام مسلحانه کرده بودن، فرمود که اخواننا بغو علینا. این علی سنی است، این علی تابع سنت پیغمبره، این علی یار ابوبکر و عمر و عثمانه. علی که سیاوش و علی که از دمغان در آوردند و از سوشیانس ها در آوردند، یه چیز عجیبیه. یه روز تو آسمان، یه روز تو چاهه. یه چیز دیگری غیر از که ما میشناسیم، غیر از که بشریت میشناسه، غیر از که تاریخ جهان میشناسه، غیر از که تاریخ اسلام میشناسه. ان الحمد لله نحمده ونستعين به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم نور قلوبنا بالعلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. با حمد و سپاس بر خداوند متعال، خداوند یکتا، خداوند لا شریک، الهی که الوهیتش را و ملوکیتش را و ولایت تکوینیش را و تقدیریش را و تشریعیش را به هیچ فردی از بندگانش، از مخلوقاتش نداده است، بلکه مالک الملک اوست، شفا دهنده و مریض کننده و زنده کننده و میراننده اوست. تقدیر این هستی به دست او صورت میگیرد، چرا که له الخلق و له الامر. چون خلقت از آن اوست، امر از آن اوست، و برای اینکه ولایت تراشان، مشرک پیشگان، دجالان، دروغگویان، تصویرگران از دین خدا آلتی برای دنیای خود درست نکنند، پیامبرانی پاک و راستین برای چنین دعوتی فرستاد، علیهم الصلاة والسلام جميعا، و علیهم و علی آلهم و اصحابهم و ازواجهم و اتباعهم الى یوم الدین. و درود بی پایان بر خاتم این قافله، درود بی پایان بر قافله ساران قافله نبوت که با او وحی ختم شد. بعد از او بر کسی نه وحی می شود و نه کتابی دارد آسمانی و نه سنتش و نه رفتار و کردارش جز در دایره سنت نبوی حجت نیست. خاتم الانبیاء محمد ابن عبدالله علیه السلام می باشد، و سلام بر شما بینندگان ارجمند در سراسر جهان. دوستان شنوندهی که
احتمالاً از گروه مخالف بنده باشن، من ازشون خواهش میکنم اگر قدرت شنیدن حقایق توحیدی رو ندارند، اعصاب خودشون رو خرد نکنند. اگر میخواهند بلالایی هایی که به فریبها و افسون هایی که از بچگی در روزخانی ها شنیده اند، در پای منبر کذابان و دجالان شنیده اند، دلشون خوش باشد. شما را به خیر و ما را به سلامت. برای اینکه اعصابتون خرد نشه به این برنامه گوش ندهید، مگر اینکه قصدتان حقیقت جویی باشد، قصدتان تشدید نظر در عقاید موروثی بلکه خرافات موروثی باشد که دست شوم سیاست اونها را ساخته است و با وسیله مؤممانی کوردل، نیرنگ باز، تقیه پیشه به نام دین به خورد شما داده اند. آیا اینها واقعا شیعیان علی اند که ببینیم علی درباره مهاجرین و انصار چی میگه در قضیه حکمین؟ بعد از اینکه اهل شام رو مذمت میکنه، میفرماید جفاتون تقام عبیدون اقزام، جفاکاران بینام و نشانی که یا بردگان و بردگان کوتولهی که از هر سو جمع شده اند، اونا رو شبیه میکنه به سپاه و اطلاعات ایران، و چنانند که باید علم و ادب به آنها آموخته شرف و تربیت شوند و سرپرست داشته باشند تا دستشان را بگیرد. میگه اینها از مهاجران و انصار نیستند و از کسانی نیستند که خانه ایمان را آباد کرده اند. ببین چقدر منصفه. امروز مدعیان پیروی علی، علی پرستان رافضی، مهاجرین انصار رو بد میگن، کافر میگن، حتی همسران پیغمبر از دستشون خلاص نمیشن و امهات المؤمنین امهات المؤمنین نیستن. در تلویزیوناشو شما میشنوید؟ نه آقا، تقیه کنید. قزمی تقیه یادشو میده. این حرفا رو با علنا نزنی، تو دلتون محترمه تو دلتون هرچی باشه اشکال نداره، ولی علنا نگوی، چون ما در حال تقیه هستیم. اون آقای کی گفت؟ نه کیه اون خرفت دیگه قرائتی که جمهوری اسلامی در حال تقیه است. تا بدونید که اینها چه ویرانگرایی هایی در ذهنشون هست، چه افسادهایی، چه فسادهایی. و وقتی که ویرانگر بزرگشان دجال زمانشان که اسمش را امام زمان گذاشتند، به دروغ اگر مردند، اگر راست میگویند، بیاند راجع به امام زمان مناظره داشته باشیم. کجا؟ این حرفا چیه؟ چارمیخ به چارنر میزنند. اما علی وقتی که از اهل شام، از مخالفان سیاسی خودش که آنها را تکفیر نمی کنه، زندیق نمی شماردشون، آنها را مسلمان می دونه، مؤمن می دونه، میگه که این صفاتو دارن، ولی اینها از مهاجرین انصار نیستن. یکی از علتهاشون اینه اینا با من مخالفن، من از مهاجرانم، اینا نیستن. مهاجران قرآن تأکید کرده اینها رو نه. آیا وقتی که این جفاکاران بینام و نشان رو ازشون انتقاد میکنه و میفرماد که اونها مهاجران و انصار نیستن، اینجا این تأییدی است بر مهاجران و انصار؟ نه، این افتخاری است از مهاجرین و انصار یا نه؟
که خودش به اونها افتخار میکنه. نه آقا، این حرفا چیه؟ اون ولایت باطنی داشته، باطنی و ظاهری و همه چی، ولایت خلاصه مسجود آدمه، مسجود ملائکه. وقتی یه خرت پرتایی که هرچی بیشتر غلو میکند بیشتر شیطان فریبشون میده. بعد همین علی رضی الله تعالی عنه در نهج البلاغه، در شرح نهج البلاغه مطلب اول که عرض کردم جلد 13 صفحه 309 احتمالاً خطبه 242 از ابن ابی الحدید، و این مطلبی که نقل میکنم از جلد 20 صفحه 184 خطبه احتمالاً 474 راجب انصار، راجب کسانی که مهاجرین را خانه دادند و یاران پیغمبر بودند، همونهایی که قرآن از مهاجران و انصار اعلان رضایت کرده. علی علیه السلام میفرماید هم والله رب الاسلام کما یرب الفلوم گنائهم به ایدیهم الصبات و السنتهم الصلات. سوگند به خدا که انصار با آنکه نیازی نداشتند اسلام را چنان در آغوش خود پروراندند، پرورش دادند که کره اسب پرورش داده میشه. بخشنده و دست و دل باز بودند و زبانهایشان بران بران بود در راه اسلام، تغییر نمی کردن، خمس نمی گرفتن، خودشون خرج می کردن. چه ستایشی بالاتر از این نسبت به انصار جز ستایش قرآن؟ چرا علی اینقدر از مهاجرین و انصار تعریف میکنه؟ برای خودش جزشون هم هست، برای قرآن از اونها تعریف کرده. الان علی اینه، آیا علی عالم تره یا علی پرستان؟ آیا علی راست میگوید یا هزاران روایتی که به نام علی و اهل بیت جعل کرده اند؟ آیا قرآن راست میگوید یا این زندیقهایی که نام علی را به خود بسته اند؟ امام علی علیه السلام میفرماید آنها بودند که اسلام را محافظت کردند تا اینکه اسلام گسترش یافت و استوار گردید. خب الان علی میگه اونها اسلام رو محافظت کردن، این کره تاتار و اون کره اطلاعاتی و اینا میگن نه آقا اینا ترسو بودن، ترسو بودن یک جنگ شرکت نکردن. حرف کی درسته؟ حرف این بیچارگان و بینوایان بدبخت یا حرف علی یا حرف قرآن یا حرف تاریخ درست یا حرف اهل سنت و جماعت حاملان راستین اسلام؟ امام علی رضی الله تعالی عنه در جای دیگری میفرماید و ذهب المهاجرون الاولون بفضلهم. تمامی حرفا رو اینا میدونند، تحریفش میکنند با یک روایت، با یک روایت من در بعدم میارنش آقا سنی و سنیوش یه با هم گفت آوردنش. جالب اینجاست ها، هرچی دروغ و اکاذیب خودشون دارن به سنی هم نسبت میدن. و یه لحظه من قبل چیز کنم اینو ببینید. هر کی میخواد هر چی بگه، هر کی میخواد هر چی بگه.
بگه هر کی میخواد هر چی بگه من سگ کوی زینب ام هر کی میخواد هر چی بگه من سگ کوی زینب ام بهش جاب دار ز تو سلطنت جهان ز تو کران و بی کران ز تو زمین و آسمان ز تو من سگ کوی زینب الان اینهایی که خود اعتراف میکنن سگند و افتخارم میکنند، اینها راست میگویند، این هندل زنان امول، اینها راست، اصلا راست میفهمند. شیطان چنان در پوستشون شده که فهم و دانش در نظرشون ارزشی نداره. عقل سالم در دین سالمه، در قلب سالمه، ولی به هر حال اینها و اربابانشون و سربانهایشون و مراجعشون راست میگویند یا علی علیه السلام و اهل بیتش. علی میفرماید آنها بودند که اسلام را محافظت کردند تا اینکه اسلام گسترش یافت و استوار گردید. دوباره در جای دیگر می‌فرماید و ذهب المهاجرون الاولون بفضلهم، مهاجران اولیه با خوبی و فضل خیش رفتند. اینو در نامه‌ای به ابو معاویه بن ابو سفیان می‌نویسه، شرح ابن ابی الحدید الشیعی رافضی و معتزلی جلد 15 صفحه 117 خطبه 17. بعد دوباره در جلد 20 همین کتاب صفحه 225 می‌فرماید وقتی در مورد اصحاب پیامبر حرف می‌زنه، انما اختلفنا عنه لا فيه، میگه که ما در مورد خود او، در مورد پیامبر صلی الله علیه و سلم اختلاف کردیم، در فهمیدن بعضی از امور دچار اختلاف شدیم، نه در خود پیغمبر. امروزی ها اومدن 12 تا پیغمبر دیگه درست کردن، 12 امام دیگه جعل کردن که 12 خداشون کردن، هر کدوم یه بیمارستان سیار کردن، گویا خدایی نه که بیمارستان بشه و بس. چرا اینجوریه؟ چرا خودشون وقتی مرضشون میگیره تو بیمارستان ها میرن اما دیگران رو به اینجا ها میفرستن؟ برای چی؟ برای خرق کردن و سوار شدن، برای جیب خالی کردن، برای شهوت رانی کردن. فیلم هایی که نشون دادم نتیجه این تفکراته. این جمله حضرت علی معنی اینه که بعد از وفات پیغمبر علیه السلام و آله و صحبه الکرام اختلاف نظرهای پیش اومد، خیلی هم طبیعیه، در حیات خودش هم پیش اومد، در هر جامعه بشری اینجوریه، تا اینکه قابل اسوه و قابل الگو برداری باشه. اما اینها با معصوم تراشی هاشون اینها رو از الگو برداری خارج میکنن، اونها رو خدا میکنن، بقیه رو شیطان میکنن. این نشون میده که اختلاف های بعدی اختلاف سلیقه‌ایه، اختلاف نظره، خیلی طبیعیه. خب این سخن نشون میده که اختلافشون در مورد پیامبر خدا علیه السلام و آله و صحبه الکرام و در مورد اصول دین نبود، بلکه اختلافشون در فهم بعضی از نصوص بود که خیلی طبیعیه با هم دیگه اختلاف نظر داشته باشن. و این اختلاف نظر تا امروز هم خیلی طبیعیه، چه در میان مسلمانان
چه در میان بقیه بشر در هر موردی. خب این دلیل بر چیه؟ دلیل بر اینه که علی یاران پیغمبر را نه کافر میدونه، نه فاسق میدونه، نه غاصب حق خودش میدونه. چرا این حرف را زده؟ تقیه کردم، اومدن تقیه درست کردم، تقیه کردم. دوباره ببینید راجب یارغار پیغمبر، راجب پدر همسر پیغمبر که راجب او میفرمود هر کس بر من برش منتی دارم جز ابو بکر، یعنی برش خدمتی کردم جز ابو بکر که همیشه در خدمتش بوده با مالش با جانش. امام علی راجب برادر خودش، راجب یاران پیغمبر، راجب یار غار پیغمبر میفرماید فتولى ابو بکر تلك الامور فيسر وسدد وقارب واقتصد وصحبته مناصحا واطعته فيما اطاع الله فيه جاهدا الى اخر خطبه. که ابو بکر این کارها رو به عهده گرفت، تولا تلک الامور به عهده گرفت، نمیگوید حق الهی مرا غصب کرد، من امام منصوص بودم، اون حق الهی یا اون فر ایزدی که آتش پرستان بعدن در لباس امامت ظاهرش کردن تا انتقام یزگرد را از اسلام بگیرن، تا انتقام آتشکده خاموششون را از اسلام بگیرن و آتشی دیگر روشن کنند. جنگ شیعه و سنی اینه اصلش، هیچ ربطی به آل بیت نداره، هیچ ربطی به آل بیت نداره، آل بیت فقط بهانه اند. ابو بکر این کارها را به عهده گرفت، او سادگیری کرد مثل دولت خمینی یا مثل بقیه دولت های رافضی در تاریخ، جوخه اعدام به پا نکرد، آدم خاری نمی کرد. شاه اسماعیل صفوی وقتی دستور داد عبدالله عزبا رو بگیرند، شکست خورده بود، دستور داد زنده زنده بخورنش. بعد سپاهیان احمقش، قزلباشانش، قزلباش یعنی سرخ‌کلاه، با هم دیگه شمشیر کشیدن که کی او رو زنده بخوره. اینه تفکر رافضیگری، آدم خاری. و امروز در زندان‌های ایران شبیه اینه، تجاوز به دختران یعنی چی؟ تجاوز به بچه یعنی چی؟ این بچه‌ای که در مسجد بهش تجاوز میشه، اینا نتیجه شوم این تفکراته. تا این تفکرات اصلاح نشه این اعمال بیشتر از این خواهد شد. چرا؟ بلکه میگن آقایون معتقدند که امام زمان ظهور نمیکنه مگه که جامعه فاسد باشه، باید فاسدترش کنن. و خودشون مفسد اعظم، امام زمان دروغ محض، از یک موضوع درست هزار موضوع نادرست درست کرده اند. ولی اصل خداونده، نه فلان موهومی که تهچه قائمش کردن. اگه یک موش از اونجا بیاد بیرون میخورن قطه قطهش میکنن، نمیذارنش بیاد بیرون، برکه هزار سال به اسم این نان میخورن. ولی چو عقل نباشد جان در عذاب است. میگه او سادگیری کرد و دوستی و میان روی نمود، ببخشیم، فیسر و صدد و قارب و اقتصد، سادگیری کرد، درستی کرد، میان روی کرد، افراط نکرد. ببین علی با منطق یک سنی حرف میزنه، همش میان روی، همش اعتدال، همش انصاف. من به عنوان و من به عنوان مشاور و خیرخواه با او همراهی کردم. آدم با غاصب خودش مشاور میشه؟
خمینی هندی زاده میگه که خواجه نصیرالدین طوسی کار خوبی کرد که در دستگاه مغول داخل شد برای نجات اسلام اصیل، اسلام مغولی، اسلامی که بغداد رو ویران کرد، اسلام بوشی. اون موقع شیعیان مغول شدن، بعد شیعیان بوش شدن. این باندها رو میگن. اون موقع مردم اصلا نمیدونن موضوع چیه. برای اینا ساحران ولایت تراشن. ساحران فرعون مگه چیکار میکردن؟ همین کاری میکردن که امروز روحانیت مدعی تشیع میکنه. از یه طرف بچه ها رو تجاوز میکنن، از یه طرف زنها تجاوز میکنن، از طرف دیگه خودشو به آلویت نسبت میدن. و ده ها فیلم هم سال اینا تو ایران تو غیر ایران هستش. بارها بنده قبلانم نشون دادم. میگه من به عنوان مشاور و خیرخواه با او همراهی کردم. خیرخواه ناصح، من خیرخواهشم. آدم با قاسب حق خودش خیرخواهش میشه؟ چطور خمینی شاهو نبخشی؟ چطور خمینی قطب‌زاده رو نبخشی؟ این از فرق بین راستگویان و دروغگویان. ولی میاد یه روزی که روشنفکران مذهبی ایران حقیقت شیعیگری رافضیگری رو بفهمند، میاد اون موقع روز نجات ایرانه. اگر نه تو همین بلا خواهی سود. شما رو با مسائل سیاسی سرگرم میکنن و چه بلاهایی که بر سرتون در نمیارن. فراماسوری ولایت اینه. فراماسوری و رافضیگری که از فراماسوری صهیونیسم خطرناکتره اینه. و بعد میگه که و در آن چه او از خدا اطاعت میکرد من از او اطاعت مینمودم. علی میگه من مطیع ابوبکر بودم، چون رئیس پلیسش بود در مکه، در مدینه. میگه من مطیعشم و چنان به او چشم طمع ندوختم که اگر اتفاقی رخ دهد و من زنده باشم امری که در آن با او کشمکش داشتم به من برگردد. باش اختلاف نظر داشتم یعنی، و الافوری هم بیعت کرد. چنان که فرد مطمئن طمع می‌ورزد و نه از او کاملا ناامید بودم، یعنی که ممکنه خلافتو به من بده. خیلی هم مطمئن نبودم که 100%، ولی احتمال داشت که بعد از خودش خلافتو به من واگذار کنه. اگر رابطه ویژه اش با عمر نبود رضی الله عنه، گمان نمی بردم که امر خلافت را از من دور سازد. ببین چقدر با هم دیگه نزدیکن. میگه خود این میرسونه که عمر باش نزدیکتر بود از من، ولی اگر عمر نمی بود خلافت را به من می سپرد، یعنی منو کاندید می کرد. و وقتی که زمان وفاتش فرا رسید به دنبال عمر فرستاد و او را خلیفه گردانید و ما از عمر رضی الله تعالی عنه اطاعت کردیم و حرف او را گوش دادیم و خیرخواه او بودیم. جلد 6 صفحه 94 و بعدش شرح ابن ابی الحدید میگه ما از عمر، تمام این ترجمه خطبه، میگه ما گوش فرمان روایی ببخشیم فرمانبری میکردیم از عمر، حرفش رو گوش میدادیم، خیرخواهش بودیم، ناصحش بودیم. منطق بشری اینه دیگه. آیا علی از منتظری، نعوذ بالله نعوذ بالله خاکم بدهن، کم جرأت‌تر بود که منتظری بتونه اعتراض بکنه، علی نتونه اعتراض بکنه؟ منتظری خونه نشین بشه، تبعید بشه، ولی حرفش رو پس نگیره، مثل خامنه‌ای نگه من غلط کردم تا رئیس ریاست جمهوری ادامه بده در مقابل خمینی. چرا این حرفا رو متوجه نمیشی؟ تا کی چشم شما رو پر از تعصب کنن؟ دلهاتون رو پر از کره و کینه بکنن؟ تا کی؟ آره، علی سنی، علی روشنبین، علی با انصاف اینه. ولی آیا
این میتونه تفکر و بینش سیاسی کسی باشه که خلافت رو منصوص بدونه، بعد خلافت خودشو غصب شده بدونه. ولی سه اینها علی رو از آدمیت خارج میکنن، به خدایی میرسونن تا این حرفها قابل فهم نباشه. بعد از اون علی رضی الله تعالی عنه ادامه میده، میفرماید که و تولى عمر الامر فكان مرضي السيره ميمون النقيه. عمر خلافت را به عهده گرفت، او رفت. این سخن علیه، نه مال نهج البلاغه، مال من هم نیست ها، مال وهابی هم نیست. والله اگر علی امروز زنده می بود اینا به عنوان وهابی ادعاش میکردن، به اسمش نون میخورن. عمر خلافت را به عهده گرفت، او رفتاری پسندیده و خجسته داشت. آیا صاحب فر ایزدی و امامت آسمانی و امامت منصوص چون این حرف میزنه از غاصب حق خودش؟ آیا علی در نهج البلاغه راست میگوید یا روحانیت مزاور نان بخور به اسم علی؟ کی راست میگه؟ تعویلشون چیه؟ آقا دره عمر میترسید. امیر آقای قزوینی میگفت از دره عمر، چوب دستی عمر میترسید. آقا ترسو که ارزش امامت نداره که. البته اون علی که خودشون درست کردن درسته، اون یه روز از چوب دستی میترسه، یه روز ریسماتو گردن چه، یه روز زنشو نمیدونم بهش حمله میکنن شهیدش میکنن، یه روز آسمان رو پف کنه باید میبرش، به قول خمینی البته. اینها شعبده بازی است، اینها مکره. مکر ولایت اینه، نیرنگ رافضیگری اینه. وقتی یک عاقل، یک منصف، یک خواننده بیطرف، یک شنونده بیطرف و با انصاف و ارزشمند مثل حضرات این سخنان علی رو میشنوه، چیزی جز ستایش عمر بیفهمه، جز ستایش دو خلیفه اول میفهمه، اگر بینشون اختلافی هم وجود داشته باشه، آیا این اختلاف در اخلاق علی تأثیر گذاشته تا در مورد ابوبکر و عمر انصاف رعایت نکنه؟ شیعه علی کسی است که چنین بینشی داشته باشه و چنین رفتاری، به اسم نیست. میبینیم که در اینجا همچنین در جاهای متعدد به طور عموم از اونها ستایش میکنه، تعریف میکنه. امام علی در خطبه های زیادی به عمر اشاره کرده، اونو می ستایه، ازش تعریف میکنه. ببینیم راجع به عمر چی میگه. لله بلاد فلان فلقد قوم الاود و داول عمد و اقام السنه وخلف الفتنة ذهب نقي الثوب قليل العيب أصاب خيرها وسبق شرها أدى إلى الله طاعته واتقاه بحقه رحل وتركهم في طرق متشعبة لا يهتدي بها الضال ولا يستيقن المهتدي. رحمة خدا بر فلاني باد. ابن عبدالحدید شیعی معتزلی رافضی میگه که فلان اینجا مقصودش عمره و تقریبا این شبه اتفاقه. میگه او کجی را راست نمود. بیا علی میگه عمر کجیها را راست نمود. این کجفکران و کجدلان و کجپالانان میگن که عمر اصلا زنازاده بود، اصلا با یهودیان سر کله داشت و توطئه میچید برای پیغمبر. بیا خرفت زنجان راست میگه و خونخوار زندان اوین، یا علی مرتضی
کی راست میگه و کی دروغ میگه. میگه او کژیها را راست نمود، بیماری را مداوا کرد، بیماری اجتماعی رو، سنت را برپا داشت. علی میگه عمر سنت را برپا داشت، سنی بود. اینها میگن نه آقا بدعت گذاشته، کل بدعت این زلالا نماز تراویح ها بدعت کرده، بدعت گذاشته، مطهر مر کرده. بعضی از جوانات تو ایران میگفتن اگه فرزان عمر هم مطهر حرام کرده کارو خوبی کرده، یک چیز خوبیه که. حتی اینجوری نیست، خود پیغمبر حتی تحریم کرده. خب علی میگه سنت را به پا داشت. سنت کی را؟ دوازده امام تراشی؟ دوازده مجهول تراشی؟ و فتنه بعد از او پدید آمد. او پاک بود، علی میگه پاک بود. این کره اطلاعاتی های استبل ولایت خامنه ای، تلویزیون ولایت خامنه ای یا بقیه همکارانشون میگن نه آقا زنازاده بود. الان قزوینی خود تقیه میکنه علنا نگویید، دل شما محترم، حرف شما محترم، عقیده شما محترم تو دل شما، ولی علنا نگویید. توجه میفرمایید این جلپوشای مشرک را؟ شما میخوای با اینها من لفظ گزنده به کار نبرم؟ با این شیطانهای دوپا من لفظ نرم به کار ببرم؟ خب دوباره من یک رأی گیری از شما میکنم، شما بینندگان دائمی این برنامه، آیا الفاظم راجع به این مکاران، فریبکاران، نیرنگبازان همچنان تند و گزنده باشه یا کلان عوضش کنم که نرم باشه، که نه سیخ بسوزه نه کباب، اون موقع به درد من چی میخوره؟ ولی با این حال از شما یه رأی‌گیری میکنم. در با ایمیل میتونید عرض بخدمت شما اظهار رأی بفرمایید. علی میفرماید که او پاک بود و با عیبی اندک از دنیا رفت، از خیر آن بهره‌مند شد و قبل از آن که شر فتنه دامنگیر او شود از جهان رخت بربست. این تمجید این سخن، این سخن علی در نهج البلاغه تمجیده یا تنقیده؟ همین سخن رو بدید دست آخوند، دست آخوند رافضی، دست خمس بخورد، ببینید چی کار میکنه باش. چنان کجکولش میکنه که اصلا چیز دیگه در میاره، صفحه فلان همینجوری گم میکنه مردم، معنی سخن رو گم میکنه. زمن بر صوفی و ملا سلامی که پیغام خدا رساندند ما را، ولی در حیرت انداخت، ولی تأویلشان در حیرت انداخت خدا و جبرئیل و مصطفی را. اینا اینجوری هست، نعوذ بالله، اینا اینطوری هست، اینطوری با نصوص بازی میکنن، اینطوری با تاریخ بازی میکنن. بعد فرمان خدا را اطاعت نمود و بگونه شایسته تقوای الهی را رعایت کرد. این علی راجب عمر میگه به این خاطر که فرزندانشو به اسمش میذاره. نه آقا فرزندانش نبودن. خب این حرفا چی کار میکنید؟ نه آقا این حرفا قصدش چیز دیگه بوده، ترسیده دره عمر میترسیده. بابا بعد از وفاتش، بعد از وقت که دره خودش پا نداره که چوب دستی. نه یه قزوینی نگفت کس چوب دستی عمر از شمشیر حجاج خطرناکتر بوده؟ چیه مگه بمب اتم بوده؟ این چوب دستی مگه بمب اتم بوده؟ چی وضعیه؟ برای که خودش صاحب هیبت بوده. و فرماید که فرمان خدا را اطاعت نمود و آنها، یعنی مسلمانان را، نه ببخشید، فرمان خدا را اطاعت نمود و به گونه شایسته تقوای الهی را رعایت کرد.
از این واضح تر چه بگه؟ شما در این سخنان امام علی راجع به دو خلیفه قبل از خودش دقت بفرمایید، میگه سنت را بر پا داشت، پاک بود و با عیبی اندک از دنیا رفت، فرمان خدا را اطاعت کرد. آیا این سخنان بزرگوار حضرت علی رضی الله تعالی عنه آیا با فحش و ناسزا و طعن و لعنی که مدعیان تشیع نصار امیر المؤمنین عمر می کنن یکیست؟ سازگاری داره؟ آیا اینهایی که میگن حق علی را غصب کرده، این علی پرستان با این سخنان میخوره؟ آدم حرف چی کسی رو باور کنه؟ آدم عاقل. علی را که با اونها زندگی کرده، در زمانشون بوده، حرف اونها علی را باور کنه یا هشت حرف مشتی سر استبل را که نوکر اطلاعات ایرانند و مشغول تفرق اندازی، مشغول شرک پراکنی، مشغول غلو و افراط انسان پرستی هستن، هر فکر رو باور کنی. خب بریم شعر کوچکی از آقای حسینی. میگه بیدین شده ام، چون از علمای شیعه که تشیع رو ترک کرده. من نمیدونم اینا چرا حساسن آقا، راجع برقی، راجع قلمداران، هی دروغ میگن، دروغ میگن، دروغ میگن. مسلمان ممکنه کافر بشه، کافر ممکنه مسلمان بشه، چرا از این میترسید شما؟ برای که حرفای اینها شما رو خوناتون رو خراب کرده. بیدین شده ام لیکن بیدین ترزین خواهم، به زبان یک خرافی حرف میزنه. با عقل تو میگویم من جهل چنین خواهم، همین فیلمی که نشونتون دادم، من سگ کوی زینبم. من عقل نمیخواهم، من نور نمیخواهم. نور آیات قرآن دیگه. شما در ایران اگه بخواهید نور بخواهید پوری وهابی میشید. من مذهبی افتاده بر روی زمین خواهم، همین عکسایی که نشون دادم قبلا. آن دیو قبیح من آخون بگرفت زمام من، مرجع مغلد مغلد گفتا که چه میخواهی، گفتم که همین خواهم، یعنی سوارم در روزه همین خواهم. درخت نگاه کنی آقا، از درخت کمک میطلبه. اینا این مسلمان هم توسل به درخت، توسل به سگ، توسل به قوچ، توسل به بوز، هر چی دلشون میخواد مردم سرگرم کنه. در روزه همین خواهم تا گریه کنم هر شب، در سیده این سال من غصه و غم خواهم. راهی دیگر است این راه، در هر طرفش صد چه، راه رافضیگری. زین جهل یقینی من آن حق یقین خواهم. منظورش از حق الیقین نام کتابی است از مروج الخرافات مشهور مجلسی. دوباره میگه شیعه سلامت میکند، شیعه سلامت میکند، پنهان خیانت میکند، اندر ظواهر وحدت و در پرده لعنت میکند. یک لحظه شر میدهد، یک لحظه از شر میدهد، یک لحظه خنجر میدهد، یک لحظه دستت میدهد، یک لحظه بردارت کند. گه آن بود، گه این بود، پایان یک رنگی بود، لیکن بدین تصویرها مقبول رامت میکند، لیکن بدین تصویرها مقبول رامت میکند. خاموش کن و خلوت گزین، در گوشه ای با خود نشین، پخته سخنگویی ولی گفتار زندانت کند. آخونده همش میگن که دیانت ما این سیاست ما این دیانت ماست. وقتی شما امر معروف کنید فوری زندانت میکنند، اعدامت میکنند. امر معروف در حوزه سیاست به کار ببرید، میدونی که با چیکار میکنند.
اسیران بلاییم، ما در این فرقه اسیران بلاییم. خب اینجا هم که جستجو امام زمان میکنن، دنبال امام زمان تو این ورور. این از آقای آرش امیری نه؟ این شعر یا آقای حسینی؟ ما در این فرقه اسیران بلاییم، کس نیست چون این جاهل و بیچاره که ما این قبری هده که در کنج مناجات نشینیم، شرکی ده که بر گرد مفاتیح براییم. نه اهل صلاحیم و نه مستان خرابیم، ایمان نه و قرآن نه، چه قومیم و کجاییم؟ غالی و شانیم که از شرک نترسیم، غالیه دیگه افراطیه، مشرک صفتانیم و پر از کفر و گناهیم. ترسیدن ما چه از شرک و ریا بود، اکنون زچه ترسیم که در عین ریاییم؟ ما را نه غم دین و نه ایمان درست است، دارای همه بدعت و مشتاق بهاری. بهار الانوار مجلسی، بهار الخرافات. زهی شرک ما راست خدایا، چه نغز است، چه خوب است، چه زیبا است خدایا. شرک آقا اینو بذاریم برای فردا، اینو بذاریم برای فردا.